إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد دین بر بود هستونه نور ایمان فاطمه دین نور ایمان فاطمه شخص بهشتی نو نبی روح ریحان فاطمه تنجنا زهرای باغ الله مسجدی شاز چلنجی درمیان جمع حلقه فاطمه جبرائیل دربان بیاسه شمس غلام اختر خاناباد نبی سون سویران فاطمه از بچونی محسن شهید سوسر بکات سنتونی در بزم عرش اولا سامان الانزام فاطمه